سلام دوستان، فرم ثبت نام کانادا رو پر میکنیم. این فرم مخصوص کسایی است که یا همراه نیروهای کانادایی کار کرده یا کسایی است که در یک از نهادهای کانادایی استخدام شده بوده، ارتباط با اونا داشته، یا کسایی بوده که قبل از 2009 2012 ترجمان بوده و اینا با کانادا رفته. این فرم مخصوص اینا است. شروع میکنیم که هر بخش را که شما هستین انتخاب بکنید. مثلا I am an Afghan national who worked with the Canadian Armed Forces. ایر شما انتخاب میکنید. And who are you? I am the principal applicant. ما متقاضی اصلی هستم یا رئیس خانواده. روی گزینه continue میزنید. در صفحه بعدی معلومات میه که اینا رو ما شما باید پر بکنید. Where does the principal applicant live? در کجا زندگی میکنه همه رئیس خانواده؟ مثلا در افغانستان یا کشور دیگه. Details about the principal applicant. جزئیات درباره رئیس خانواده. نامش نوشته بکنید، سپس تخلصش نوشته بکنید. در ادامه ایمیل آدرس نوشته میکنید، دوباره ایمیل آدرس تکراری میزنید. شماره تماس نوشته میکنید، اول کد کشور و بعد شماره تماس. اگر شما ایران، پاکستان یا دیگه کشور هستین، اما کد امو کشور و شماره تماس بزنید. بعد در ادامه نوشته میکنید که تاریخ تولد خود بزنید و بعد کشور تولد خود شما میزن، قطعا که از افغانستان هست. در بخش است details about a previous application، جزئیات درباره کیس یا دوسیه کیسی که قبلا شما درخواست داده بودین. اگر شما قبلا درخواستی داده بودین، ثبت نام شده بودین و برای شما کیس نمبری نامده، شما میتونید از گزینه‌ها انتخاب بکنید، یا که میخواین اقامت موقت دارین یا میخواین دائمی دریافت بکنید یا که شهروندی رو دریافت بکنید. چون کیس قبلی دارید میتونید اینا رو انتخاب بکنید و یک دو تا گزینه دیگه است، اونا رو انتخاب میکنید و کارهای شما پیشا پیش روبرو میشه. و اگر میگه که شما قبلا اپلای نکردین و تا حالا ثبت نام نکردین، مگه از بخش بگذارین و صرف در بخش سپورتینگ انفورمیشن برین. سپورتینگ انفورمیشن در این قسمت هست. سپورتینگ انفورمیشن یکی جزئیات درباره اعضای خانواده شما هست و تشریح وضعیت شما است که در کدام وضعیت قرار دارید. جزئیات درباره خانواده خود، شما میتونید که زن و فرزند خود در اینجا شامل بکنید، یا اول که میتونید که زن و شوهر میتونه یک دیگه خود انتقال بده و اطفالایی که زیر سن 22 باشه اونا رو انتقال داده میشه و نواسه ها هم به نحوی که زیر 22 باشه و عروسی نکرده باشه انتقال داده میشه. اگر شما خواستین بفهمید که چه کسای واجد شرایط است، در این قسمت کلیک بکنید و جزئیات میایه برای شما. و در این قسمت اول شما میتونید که نام همسر خود نوشته بکنید. مثلا نوشته میکنید که فرزانه، تخلصش مثلا احمدی میزنید. مثلا نوشته میکنید که در تاریخ جنوری 30 در سال 1990 به دنیا آمده. بعدش اینی طفل خود نوشته که حمید احمدی و بعدش سارا احمدی در جنوری در 1 جنوری 2015 و فرهاد احمدی در 30 آگست 2010 تولد شده. و در قسمت بعدش describe your relationship with the government of Canada، رابط خود با گورنمنت یا دولت کانادا تشریح بکنید. در اینجا شما نوشته کنید، اول وظیفه خود رو نوشته کنید. I have worked as a، مثلا نوشته کنید translator و نوشته میکنید که my job location was، در کجا بود وظیفه شما، جزئیات نوشته میکنید و کارهایی که انجام میدید. I was responsible for، اینی کارهایی رو انجام میدادم. و در ادامه دلیلی در خطر بودن خود نوشته میکنید. Right now I am at risk because of، اینی دلایل شما در اینجا نوشته میکنید. و بعد در ادامه من شما فایل های اسناد خود اضافه میکنید، هر سندی که دارین، سند کاری شما که هست، کارت هویت شما هست، قطعا اونا را اگر شما در داخل فایل ورد تنظیم بکنید و سپس با پی دی اف تبدیل بکنید خیلی خوب میشه. شما میتونید 4 تا یا 5 تا فایل انتخاب بکنید. از اینجا میزنید choose file، فایل انتخاب میکنیم. مثلا اینی نمونه ها را یک فایل ورد انتخاب کردیم، اینی فایل عکس انتخاب کردیم و دیگه نمونه های دیگه هم که بود شما میتونید انتخاب بکنید. برای اوپن میزنید، فایل های شما یک تا بود، دو تا بود، هر چنده بود انتخاب شد. ریویو ریکوست میزنید
و در اینجا میایه که where does the application live Afghanistan, what do you want to ask, ask about the special immigration measure for Afghan who helped the government of Canada, which of the following applies to you, I am an Afghan national who worked with the Canadian armed forces. و جزیات بود و جزیات درباره رئیس خانواده هست در این قسمت و در ادامه اعضای خانواده شما نوشته شده و بعد درباره وضعیت شما نوشته شده و بعد اسنادی را که شما اضافه کرده بودین در اینجا موجود هست و در ادامه شما اینی گزینه را تک مارک میکنید و سبمیت ریکوست میزنید و اسناد شما ارسال میشه و شما ثبت نام شدید.